سلام، رضا هست. 46 سالمه و شغلم رانندگیه، یا بهتره بگم رانندگی بود. راننده ترانزیت، راننده کامیون بودم. از وقتی یادم میاد پشت فرمون بودم و جاده شده بود خونه اول و آخرم. مثل همه راننده ها یک سری خرافات و باورهای قدیمی دارن. یکی نعل اسب میزنه، یکی پارچه سبز میبنده. منم مثل بقیه یه چشم نظر با آینه کامیون زده بودم. میگفتن چشم نظر چشم بد و بلا رو دور میکنه، اما اونی که من داشتم بلا رو به چشمم نشون میداد. که ای کاش هیچ وقت از اون پیرمرد دست فروش که کنار جاده ایستاده بود نخریده بودم، یا اصلا هیچ وقت از اون سمت یا از اون مسیر حرکت نمی کردم. چون باعث شد تلخترین اتفاق زندگی از اون روز نحس رقم بخوره. نمیدونم دقیقا اتفاقات به خاطر چشم نظر بود که میافتاد، یا از بخت بد به اقبال من بود، یا به قول دوست و آشناها که میگفتن طلسمی در کاره، یا شایدم جن یا موجود شیطانی پشت همه این ماجراها بوده. شما هم اگر تمایل داشتید میتونید ماجراهای ترسناک خودتون رو برای ما ارسال کنید. ماجرا برمیگرده به حدوداً 3 سال پیش که مثل همیشه بار زده بودم و داشتم از سمت مرز برمیگشتم. یه مسیر فرعی و خاکی تو جاده های کردستان. هوا گرم بود و گرد و خاک کل جاده رو برداشته بود. پشت فرمون کامیون نشسته بودم و با آرومی حرکت میکردم. تو حال خودم بودم که از دور چشمم افتاد به پیرمردی که کنار جاده نشسته بود. نزدیکتر که شدم متوجه بساطش شدم و فهمیدم که دست فروشه. به خودم گفتم دست فروش اینجا، اونم این موقع؟ و بعد به ذهنم رسید که شاید از روی ناچاری و مجبور دست فروشی کنه، و یا اصلا شاید خونش هم همین نزدیکی ها باشه. خلاصه کنار زدم و از کامیون پیاده شدم. کنار جاده پیرمردی بساط کرده بود. بیشتر چیزایی که میفروخت خرت و پرت‌های قدیمی و دست دوم بود، اما یک چیز بین اون همه وسیله چشمم رو گرفت. یک چشم نظر، اما نه از این پلاستیکی های توی بازار. پیدا بود خیلی قدیمی، شیشه‌ای بود، یک آبی تیره و عمیق که انگار توش جوهر پخش شده بود. سنگین بود و سرد. از پیرمرد پرسیدم که این چشم نظر چند؟ با یه لبخند بیجون گفت این چشم نظر نیست پسرم، چشم بیناست. بلا رو قبل از این که بیاد بهت نشون میده، اما یادت باشه هر چند وقت یک بار روش یک پارچه سیاه بندازی. حرفش برام مسخره بود، آخه از قدیم هر چی یاد داشتم چشم نظر چشم بد و بلا رو دور میکرد. خلاصه فکر کردم برای بازارگرمی میگه. چونه زدم و با قیمت کمی ازش خریدم و همون موقع با آینه کامیون آویزونش کردم. 1-2 هفته گذشت، منم یادم رفته بود، تا اینکه یک شب که داشتم تو اتوبان میرفتم دیدم چند کیلومتر جلوتر تصادف شده. یک پراید رفته بود زیر یک تریلی. همونطور که با دنده سنگین از کنارشون رد می شدم ناخودآگاه نگاه هم افتاد به چشم نظر. برای یک لحظه، فقط یک لحظه، انگار یک تصویر در هم رفته و سریع از توش رد شد. شبیه صورت یک مرد که داشت فریاد میزد. اهمیت ندادم. به خودم گفتم حتما از خستگیه، یا شایدم نور چراغ گردون پلیس اینجوری داخلش افتاده. ماجرا گذشت
تا زد و سفر بعد. این بار تو جاده چالوس بودم که یک موتور با سرعت ازم سبقت گرفت و پیچید. 100 متر جلوتر سر همون پیچ نتونست موتور را جمع کنه و برخورد کرد به صخره. وقتی رسیدم بالای سرش کار از کار گذشته بود. خشکم زده بود. داشتم برمیگشتم سمت کامیون که چشمم به آینه افتاد. 2 مرتبه همون اتفاق. این بار تصویر واضح‌تر بود. برای 1/1000 ثانیه صورت خونی وحشت زده همون موتور سوار توی گوی آبی رنگ دیدم. مو به تنم سیخ شده بود. ترس افتاده بود توی کل وجودم. دیگه نمیتونستم بگم خطای دیده. که به ذهنم اومد اون پیرمرد چی گفته بود. بلا را قبل از این که بیاد بهت نشون میده. اما یادم نبود بقیهش چی گفت. به خودم گفتم یعنی چی؟ نکنه آینده رو نشون میده. گذشت. از اون روز دیگه هیچ اتفاقی نیفتاد و منم کلا دیگه فراموش کرده بودم. که ترسناکترین قسمتش ماه بعد بود که اتفاق افتاد. شب بود و جاده خلوت. از سر بی‌حوصلگی داشتم به چشم نظر نگاه میکردم که ناخودآگاه تصویر وحشتناکی داخلش شکل گرفت. یک اتوبوس سفید که داشت روی جاده ملق میزد و چپ میکرد. قلبم ریخت. پامو گذاشتم روی ترمز. همون لحظه سر پیچ بعدی صحنه ای رو دیدم که هیچ وقت از جلوی چشمم پاک نشد. یک اتوبوس سفید که چپ کرده بود توی دره و صدای جیغ و ناله مسافراش تو کل دره پیچیده بود. اونجا بود که فهمیدم پیرمرد دستفروش درست گفته بود. این چشم نظر نبود. یک پنجره بود. پنجره‌ای به لحظه آخر زندگی آدما، اما از عواقبش خبر نداشت. میخواستم همونجا بکنمش و پرتش کنم بیرون، اما یک حس شیطانی جلومو گرفت. یک جورایی وسوسه کننده بود. یک قدرتی به هم میداد که میتونستم مرگ رو ببینم. برام جالب بود. تا اینکه اون روز شوم رسید. نحس‌ترین و تلخ‌ترین روز زندگی. 2 هفته بود که تو جاده بودم. دیگه داشتم برمیگشتم خونه. برای دخترم سمیرا یک عروسک خوشگلم خریده بودم و کنار خودم روی صندلی گذاشته بودم. کلی شوق ذوق داشتم. خلاصه شماره زنم مریم رو گرفتم و بعد از کلی احوال پرسی گفت با سمیرا دخترم دارن میرن خونه مادرش که نزدیک شهرمون تا با هم دیگه برگردیم خونه. از خوشحالی تو پوست خودم نمی گنجیدم. فقط 1-2 ساعت دیگه مونده بود. مثل هر روز که عادت شده بود برام هر چند دقیقه یه نگاه به اون چشم نظر لعنتی مینداخت. همونطور که داشتم به پیچ آخر گردنه نزدیک می شدم آخرین تصویر رو توی اون گوی آبی دیدم. تصویری که زندگیم رو نابود کرد. تصویری که نفسم رو برید. صورت مریم بود که داشت جیغ می کشید و دست کوچولوی سمیرا دخترم که برخورد کرده بود به یک شیشه شکسته جلوی کامیون آبی رنگ که داشت ماشینشون رو له می کرد. دنیا رو سرم خراب شد. دست پاچه شده بودم. نمیدونستم چه کار کنم. پامو تا ته رو گاز فشار دادم و دیوانه‌وار بوق میزدم و میروندم. میخواستم بهشون زنگ بزنم اما آنتنی در کار نبود. با گریه فریاد میزدم نه نه. وقتی رسیدم سر پیچ پلیس و آمبولانس راهو بسته بودن.
کامیون آبی و پراید سفید زنم مریم که ازش یه تیکه آهن پاره مونده بود. پاهام دیگه حس نداشتم. چشمام خیس اشک، جوری که نمیتونستم جایی رو ببینم. قلبم تو سینه میکوبید، انگار که میخواست قفسه سینم رو بشکافه و به بیرون پرت بشه. با استرس و ترسی که تو کل وجودم بود به زور از کامیون پیاده شدم. تصویر مریم زنم برای آخرین بار بود که میدیدم. بین ماشین پراید سفیدش که جمع شده بود بی جون و غرق خون افتاده بود. در حالی که چشمام خیس اشک بود، نگاهم به دخترم سمیرا افتاد که نصف بدنش روی کاپوت ماشین پهن شده بود و مابقیش مابین لاشه پراید گیر کرده بود. با دیدن این صحنه دنیا دور سرم چرخید. اون چشم نظر، اون سوغاتشون بلای بقیه رو نشون میداد، اما بلای زندگی خودم رو درست جلوی چشام آورد و من هیچ کاری نتونستم انجام بدم. این داستان تلخ زندگی منه، داستانی که زندگیم رو نابود کرد. همش دنبال اون پیرمرد میگشتم، خیلی دنبالش گشتم، اون پیرمرد دست فروش، تا به قولی انتقام بگیرم یا یه جورایی خودم رو خالی کنم، اما هیچ وقت و هیچ جا ندیدمش. سراغش از خیلی ها گرفتم، انگار که اصلا وجود نداره و نداشت. از اون روز به بعد دیگه پشت فرمون ننشستم. اون چشم نظر رو همون روز بردم لب پرتگاه و پرتش کردم ته دره. اما تصویر آخرش تا روزی که زنده هم جلوی چشممه و هیچ وقت از یادم نمیره. گاهی وقتا یه چیزایی رو به زندگیمون وارد میکنیم برای حفظ امنیت، آرامش یا آسایش خانوادهمون، اما غافل از این که اون خودش به تنهایی میشه بلای بزرگ زندگیمون. ممنونم که تا آخر این داستان همراه من بودی. اگر از روایت من خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک و نظرتون رو در مورد داستان برامون کامنت کنید و توی کامنت ها به همون بگین که این اتفاقات علتشون چی بوده یا چی میتونسته باشه. تا داستان و ویدیوی بعد همه شما رو به خدا میسپارم. بدرود تا درودی دیگر.